حلقه‌ها پر از نبردهای هیجانیه، اما گاندالف یه دوئل جذاب با آیمار داشت. تو این ویدیو میخوایم به این بپردازیم که آیا گاندالف میتونست آیمار رو شکست بده؟ پس با من همراه باشید. تو فیلم ارباب حلقه‌ها بازگشت پادشاه که آخرین بخش از سگانه پیتر جکسون هستش، با شاه جادوپیشه آیمار مبارزه میکنه. پیتر جکسون این دو دشمن رو توی نبردی مقابل یکدیگر قرار داد که به نظر بسیاری از خوانندگان کتاب نامتعادل بود. این صحنه باعث شد بعضی از طرفدارا به تجزیه و تحلیل این مبارزه بپردازن و سعی کنن بفهمن آیا گاندالف از دست راست ساورون قوی تره یا نه؟ پاسخ این پرسش تو کتاب‌های اسطوره تالکین هستش. پس بریم ببینیم چه خبره. توی یک کلام بخوام بگم، گاندالف یکی از قدرتمندترین شخصیت‌های ارباب حلقه‌ها هستش و قطعاً از شاه جادوپیشه آیمار هم قوی تر بوده. درسته که آیمار دست راست ساورون بوده و قطعاً ارباب تاریکی ساورون هم از گاندالف قوی تر بوده، اما این معنی رو نمیده که گاندالف و شاه جادوپیشه هم سطح بوده باشه. البته خب طبیعیه برای کسایی که اطلاعات کمی از کتاب دارن، ممکنه یکم درکش سخت باشه. و البته ایراد اصلی هم از فیلم شروع شد، چون توی فیلم بازگشت پادشاه یه جوری این تصویر رو ایجاد کرد که به نظر میرسید که گاندالف تو شکست دادن فرمانروایی نازگل‌ها به مشکل خورده. برای اصلاح این اشتباه یه توضیح کوچیک در مورد هر دو شخصیت بدم تا متوجه بشید که کلاً توی فیلم اشتباه برداشت شده. آیمار یکی از قدرتمندترین پیروان ساورون در ارباب حلقه‌ها بوده و یکی از مورد اعتمادترین شخصیت برای ارباب ساورون هم بوده. در اینجا شکی نیست. ساورون با استفاده از حلقه یگانه کنترل کامل شاه جادوپیشه رو در اختیار داشت. شاه جادوپیشه با خنجر مرگول، هیولای پرنده خودش و مقاومتش در برابر سلاح‌های دنیای فانی دشمنی مرگبار بود. اما گاندالف یه مایار نامیرا بود که قدرت ذاتی داشت. میتونست انرژی رو با آهنگ به سلاح تبدیل کنه، ذهن‌ها رو بخونه، صاحب یکی از حلقه‌های قدرت بود و جادویی در اختیار داشت که میتونست آیمار رو شکست بده. گاندالف تو مبارزه با آیمار تو فیلم ارباب حلقه‌ها بازگشت پادشاه دچار مشکل شد، چون این نسخه سینمایی به طور کامل با شخصیت اصلی اون تو آثار تالکین شباهت نداشت. تو واقعیت شاه جادوپیشه آیمار احتمالاً هیچ شانسی در برابر گاندالف نداشت. تو هیچ یک از کتاب‌هایی که فیلم‌ها بر اساس اونا ساخته شده با هیچ کدوم از کتاب‌های تالکین گاندالف هرگز تو نبردی تن به تن با شاه جادوپیشه مقابله نکرده. این نبرد در بازگشت پادشاه کاملا ساخته ذهن فیلمنامه نویسان بوده
و به همین دلیل شاه نازگل‌ها تو فیلم خیلی قدرتمند مثلا نشون داده شده. توی فیلم عصای گاندالف میشکنه که میتونه نشون دهنده یه نابرابری واقعی تو قدرت باشه، ولی بازم میتونست آیمار رو شکست بده. پیتر جکسون ممکنه برای توجیه این قدرت بیش از حد نازگل‌ها به یکی از پیشگویی‌های گلورفیندر استناد کرده باشه. اگرچه شخصیت گلورفیندر تو فیلم حذف شد، اما تو کتاب اون پیش بینی کرده بود که شاه جادوپیشه آیمار توسط هیچ مردی کشته نخواهد شد. البته این پیشگویی تو فیلم یه جورایی وجود داشت، چون ایوین آیمار رو شکست میده و یه جورایی اگه قبلش گاندالف این کارو میکرد دیگه پیشگویی رو نمیشد نشون داد. اما برگردیم به سوال اصلیمون، اینکه آیا گاندالف میتونه شاه جادوپیشه آیمار رو شکست بده؟ همونطور که گفتم طبق پیشگویی گلورفیندر و تیغ جادویی مری، ایوین تونست آیمار رو شکست بده، اما گاندالف هم میتونست اونو از بین ببره. فقط یه مانع اساسی تو مسیر مبارزات گاندالف برای مقابله با ساورون تو سرزمین میانه وجود داشت. گاندالف از طرف والاری به نام مانوه از والینور به سرزمین میانه فرستاده شد تا در برابر ساورون کمک کنه، اما به اون دستور داده شد که قدرت واقعی خودش رو پنهان کنه. گاندالف جادوگری فوق‌العاده قدرتمند بود که هر کسی جلوی راهش قرار می‌گرفت وحشت زده می‌شد. این موضوع تو نبرد باروک با گاندالف تو یاران حلقه ثابت شد. حلقه آتش یعنی ناریا تو اختیار گاندالف بود. احتمالا تو این مبارزه تن به تن بهش کمک کرده بود. اون از عصاش برای دفع حملات یار شیطانی ساورون استفاده کرد، اما با این حال به اعماق زمین کشیده شد و اگه یادتون باشه یه بار مرد. البته به خاطر ایلوواتار خدای یگانه ارباب حلقه ها دوباره زنده میشه. حتی تو اون زمان هم گاندالف تمام قدرت خودشو نشون نداد. تو ادامه میخوام یه راز خیلی عجیبی بهتون بگم. البته قبلا یکم در موردش گفتم، ولی اینجا میخوام کاملشو بهتون بگم. با من همراه باشید و اگه دوست داشتید کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای خفنمون جا نمونید. و اما راز عجیبی که میخوام بهتون بگم که شاید خیلی از طرفدارای ارباب حلقه ها خیلی کم راجبش بدونن. همه میدونیم که گاندالف یکی از 5 ایستاری بود که تو ارباب حلقه تو بدن فیزیکی خودشون محدود شده بودن. هرچند همه میدونیم که مایارها میتونن تغییر شکل بدن مثل ساورون و هر مایار دیگه‌ای، ولی این محدودیت برای ایستارها چه دلیلی داشت؟ اینجاست که این راز عجیب برملا میشه. این محدودیت همش به خاطر ایلوواتار بود که تو مأموریت ایستاری ها قرار داد تا مطمئن بشه که اونا بیش از حد قدرت نگیرن و مانند ساورون به دنبال پرستش شدن نباشن. گاندالف به یکی از توانایی‌های کلیدی نژاد خودش دسترسی نداشت و بیشتر به توانایی‌های جادویی آموخته شده و اشیای جادویی متکی بود. به خاطر همینه که به نظر میرسه که پیتر جکسون هم نسخه ضعیف‌تر گاندالف رو به عنوان یه مایار محدود شده تو فیلم‌های ارباب حلقه ها به تصویر کشیده بود. این هم از سوالی که ذهن خیلی‌ها رو به خودش مشغول کرده بود. پیشنهاد من به شما دوستان اینه که کتاب رو منبع قرار بدید، نه فیلم‌ها، تا میتونید کتاب‌ها رو چندین بار بخونید، چون با خوندن چیزهایی میفهمید که شاید هیچ وقت توی فیلم و سریال ها نشه نشون داد. ولی خب دیدن اسطوره های تالکین به شکل فیلم و سریال هم لذت خودشو داره. ولی بازم میگم اول برای هر سوالتون به کتاب ها مراجعه کنید. شما هم نظراتتون رو برام حتما کامنت کنید. دوستتون دارم. خداحافظ.